سلام. وضعیت اعتماد به نفستون چطوره؟ خیلی از من میپرسن بچه‌ها که چیکار کنیم اعتماد به نفسمون بره بالا، یا پدر و مادرهایی که میگن اعتماد به نفس بچه‌مون خوب نیست و اصلا مشکل اساسیش تو درس خوندن و کارهاشونه که اعتماد به نفس مناسبی نداره. یه پستی توی اینستاگرام دیدم که در مورد راهکارهای اعتماد به نفس بود، در واقع 7 راهکار، 7 تکنیک بهتره بگیم، و اینا رو میخوام براتون بخونم و امیدوارم که به کارتون بیاد. راهکار شماره 1: همیشه در ردیف‌های جلو بنشینید. نگاه کردن. راهکار شماره 2: نگاه کردن به چشمان دیگران را تمرین کنید. راهکار شماره 3: سرعت راه رفتنتان را مقداری تندتر کنید. حرکات بدن نتیجه واکنش ذهن است. آدم‌های با اعتماد به نفس راه رفتنشان کمی شبیه به دویدن است. 4: بلند و جدی حرف بزنید. 5: هنگام دست دادن جدی باشید. 6: در جمع نظر بدهید. و 7: خندان باشید. لبخند شما یک داروی مؤثر برای کمبود اعتماد به نفس است. چی بگیم؟ ببینید، مسئله همینجاست. مسئله اینجاست که اینا راهکارهای افزایش اعتماد به نفس نیستن. اینا پیامدهای در واقع داشتن اعتماد به نفسن. یعنی کسی که اعتماد به نفس داره تند راه میره، ممکنه تند راه بره، توی دست دادن محکم دست میده، لبخند روی لباشه و همه اینها چیزهایی نیستن که اعتماد به نفس رو به وجود بیارن، بلکه کسانی که اعتماد به نفس دارند این نشانه ها رو هم در زبان بدنشون یا در رفتارهاشون میشه دید. ما یه مغالطه انجام میدیم، یه اشتباهی انجام میدیم و اون اشتباه اینه که جای علت و معلول رو ما گاهی با هم دیگه اشتباه میگیریم. یعنی اینجا این چیزهایی که به عنوان تکنیک افزایش اعتماد به نفس بیان شد در واقع علت اعتماد به نفس نیستن، بلکه معلول‌های اعتماد به نفس داشتن کسی هستن. گاهی اوقات هم ما در واقع همبستگی رو با علیت اشتباه میگیریم. یعنی چی؟ یعنی اینکه دو تا یا چند تا اتفاق وقتی با هم میفته فکر میکنیم که یکی علت اون یکیه. من این مثال بزنم که این بهتر جا بیفته. مثلا فرض کنید شما یه سری آمار دارید که در واقع در یک دوره زمانی در واقع آدم‌ها بیشتر بستنی خوردن و از اون طرف در همون زمان، در همون بازه زمانی میزان غرق شدگی در استخرها هم بیشتر بوده. خب نگاه علی معلولی چجوریه؟ کسی که نگاه علیتی داره الان چجوری نگاه میکنه؟ میگه خب اولی اتفاقی افتاده به اسم بستنی خوردن یا افزایش میزان بستنی خوردن، بعد یه اتفاق دیگه هم پشت سرش افتاده به اسم بیشتر غرق شدن در استخرها. و خب همونطور که میبینید خیلی مسخره است که من بگم که افزایش میزان بستنی خوردن باعث افزایش غرق شدن تو استخرها شده، ولی خیلی از استدلال هایی که ما در زندگی روزمره میکنیم، خیلی از بخش های خرافی در واقع زندگی های روزانه ما همینه داستانش. یعنی دو تا اتفاقی که با هم افتاده رو فکر میکنیم یکی علت دیگریه، در حالی که این دو تا فقط با هم اتفاق افتادن. پس باید چیکار کنیم که اعتماد به نفس بچه‌ها بیشتر بشه؟ تا زمانی که ما اجازه ندیم فردیت بچه‌ها بیان بشه، اجازه ندیم که نظر بدن در جایی که لازمه و در جایی که میتونیم از نظرات اونها استفاده کنیم، تا زمانی که این اجازه ها رو به بچه‌ها ندیم، در واقع اعتماد به نفسی هم شکل نمیگیره. در واقع اعتماد به نفس از احساس عاملیت میاد. خب حالا این سوال پیش میاد که پس هر کسی که میتونه خودش رو خوب بیان کنه یا نظراتش رو خوب بیان کنه اعتماد به نفس بالایی داره؟ به نظر من نه لزوما. خب ببینید، شبکه‌های اجتماعی و در واقع فضاهای مجازی و اینها باعث شده که آدم‌ها بتونن راحت‌تر خودشون رو بیان کنن، چیزهایی که دوست دارن رو بنویسن و حالا قضاوت بشن یا قضاوت نشن. اما مسئله اینه که خب این شرایط یه جورهای اعتماد به نفس کاذب هم ایجاد کرده. اعتماد به نفس تعریفش به نظرم فقط این نیست که کسی بتونه خودش رو بیان کنه، که کسی بتونه خوب حرف بزنه یا حتی حقش رو بگیره در موارد لزوم. فقط به نظر من اینها نیست. یک بخشی از اعتماد به نفس اینه که اتفاقا ما بلد باشیم اون جایی که لازمه خوددار باشیم
و اون جایی که لازمه خودمون رو تغییر بدیم. من سالا به عنوان معلم ریاضی با نوجوان‌ها کار کردم و نزدیک 2 ساله که الان دارم توی کارگاه فلسفه در خیابان با نوجوان‌ها کار میکنم. تجربه‌ای که توی این 2 سال داشتم خیلی غنی بوده به نظر خودم. چرا؟ چون نوجوان‌هایی رو دیدم که اومدن توی کارگاه و اون عاملیت رو تجربه کردن، از طریق شنیدن نظرات دیگران، از طریق آشنا شدن با ایده های حالا فیلسوفان و اندیشمندان، از طریق بیان نظرات خودشون و دیدگاه های خودشون، خلاصه بگم براتون از طریق در معرض خود قرار دادن در واقع افکار و باورهاشون تونستن در مورد دانششون، در مورد هویتشون، در مورد آیندهشون دوباره فکر کنن و اعتماد به نفس این رو پیدا کنن که اگر جایی لازمه تغییری ایجاد کنم. تمام حرف من اینه، اعتماد به نفس چیزی نیست که کسی بیاد از بیرون به بچه ها بده. اعتماد به نفس چیزی نیست که من بتونم از طریق آموزش، از طریق یک سری تکنیک ها به یه آدمی غیر از خودم اونها رو آموزش بدم. اعتماد به نفس یک چیزی که در درون فرد اتفاق میفته و اون اتفاق زمانی میفته که فرد عمیقاً و از عمق جان احساس کنه که داره در این جهان کاری انجام میده و نقشی در این جهان داره و احساس عاملیت کنه.